وایسا، دعا نکن. فیلمش رو آوردم. حسابی زدنش. با دقت نگاه کن. اون واقعا خیلی اذیت شده. از درد خیلی فریاد میزنه. خب البته حقشه، چون اون عاشق زلیخا نور محمد شده. معلومه که باید تنبیه بشه. اینه یه مرد واقعی کتک میخوره. خودت ببین. ببین دیگه. خواهشاً نشونم نده. چرا نمیخوای ببینی؟ باید عاقبت این پسر یه بلگرد رو ببینی. تو واقعا درست میگفتی. شکنجه میشه و فراموش میکنه. خودت ببین. فراموش میکنه. چی میگه؟ بگو. زلیخا رو از کجا میشناسی؟ اون روز که رفته بودی دیدنش زلیخا چه نقشی داشت؟ اون هیچ تقصیری نداره. یه تو خیابون دیدمش. دویدم رفتم سمتش. اون خیلی عصبانی شده بود. خیلی از من بدش میاد. خیلی از من متنفره. تو که گفتی ازت متنفره، پس چرا دویدی رفتی سمتش؟ چون من عاشقشم آقا نور محمد. بزنینش تا وقتی این عشق عاشقی از سرش نیفتاده به زدنش ادامه بدین. ببرینش. درد داری؟ درد داری؟ آره. نگران نباش، خیلی زود خوب میشی. اگه تمام داروهاتو استفاده کنی دیگه اصلا دردی نداری. نه، بازم دردم میگیره. چرا دردت بگیره؟ من که هستم. در ضمن اون دوستت رفته برات دارو بگیره. اون وقت حالت کاملا خوب میشه. تو نمیفهمی. این حرفو مقابل خودم نگو. تویی که نمیفهمی یوسف. الو، شما؟ تو نادیا هستی؟ بله. من زلیخام. صدامو داری؟ نگرانش شدم. آها. تو هم دختری نادیا. تو میدونی که دل ما دخترها حتی برای دشمنامونم میسوزه. فکر کنم همین دشمنت به انتظار تماست نشسته. نه من نمیخوام باهاش حرف بزنم. من کی گفتم باهاش حرف بزن؟ برای اون همین کافیه که به خاطرش با یکی دیگه صحبت کردی. تو متوجه حرفم نمیشی. اونا خیلی شکنجش کردن. فیلمشو به هم نشون دادن. هر کسی با دیدنش قصه میخوره. تو فقط فیلمشو دیدی؟ ولی من خودشو دیدم. درد که میکشه قلبم درد میگیره. ببینم اون پیش توه؟ آره، خونمونه. وضعیتش طوری نیست که بتونه بره خونشون. دارم براش غذا درست میکنم. برادرم هم رفته دارو بگیره. تا 2-3 روز دیگه خوب میشه. به خانوادت بگو که اون آماده است. این بار که اومد بیشتر بزننش. اینقدر بزنن که عشق و عاشقی تو از سرش بیفته یا اصلا دیگه نفسش در نیاد. من اینو نمیخواستم نادیا.
من هیچ تقصیری ندارم. آره میدونم. همیشه اون کسی مقصره که اول عاشق شده. برای همین گفتم بهش بگو عاشقم نباشه. چه حرف عجیبی زدی. کجاش عجیبه؟ دل مال خودته، اما هیچ اختیاری ازش نداری. در اصل واقعیت اینه که اگه عشق به عقل بود یوسف هیچ وقت عاشقت نمیشد. بهش بگم که بهم زنگ زدی؟ که فیلمشو دیدی و ناراحت شدی؟ نه اسمی از من نیار. معلوم نیست چی در موردم فکر کنه. براش مهم نیست که من به چی فکر میکنم؟ به چی فکر میکنی؟ باید برم. باید غذاشو آماده کنم. صبر کن. بگو. خوب که شد بهم پیامک بده. بنویسی خوبه، خودم میفهمم. اگه درد داشت چی؟ یه دردایی هست که با خوردن غذا و مصرف دارو خوب نمیشه. همین چند لحظه پیش بهش گفتم که نگران نباش، همه چی درست میشه. غذا میخوری، دارو مصرف میکنی، زود خوب میشی. میدونی چی بهم گفت؟ چی؟ ولی دردم آروم نمیشه. ببینم نادیا کی بود؟ اجازه نداد که اسمشو بگم. الان غذا آماده میشه.